5 ضربه‌ای که تماشای پرن به مغز مردا میزنه. خیلی‌ها فکر میکنن پرن فقط یه سرگرمی کوتاهه، ولی نمیدونن مغزشون داره چه ضربه‌های سنگینی رو میخوره. به نظرت پرن بیشتر روی بدن مرد تأثیر داره یا روی مغزش؟ سلام، مریم امیدیفر هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدیم. واقعا آدم وقتی میفهمه فیلمای پرن چه بلاهایی سر مغز میاره شوکه میشه. خیلیا فکر میکنن فقط چند دقیقه سرگرمیه، اما پشت پرده مغز مردا داره ضربه های جدی رو میخوره. ضربه هایی که شاید تو لحظه دیده نشن، ولی آروم آروم روی تمرکز، رابطه و حتی شخصیت اثر میذارن. من امروز میخوام با هم مرور کنیم 5 ضربه‌ای که پرن به مغز میزنه. آخریش خطرناک ترینه و خیلیا اصلا خبر ندارن چرا بعد از مدتی زندگیشون از هم میپاشه. حالا بریم سراغ اولی. ارزش زن تنزل میکنه. یکی از تلخترین پیامدهای پرن اینه که زن دیگه به چشم انسان دیده نمیشه، توی مغز مرد تبدیل میشه به ابزار لذت. کم کم احترام، عشق از رابطه میره. یه خانمی تو مشاوره میگفت شوهرم دیگه مثل قبل به من نگاه نمیکنه، فقط مقایسم میکنه با اون چیزایی که تو فیلم دیده. این خیلی دردناکه. زن وقتی احساس کنه ارزشش پایین اومده، رابطه پر از دعوا و دلخوری میشه. اینجاست که خانواده هم آسیب میبینه، چون پایه احترام فرو میریزه. به نظرت چطور میشه دوباره نگاه انسانی رو برگردوند؟ افزایش خشونت جنسی. یکی از عجیبترین اثرهای پرن اینه که بعد از مدتی مغز مرد شرطی میشه به صحنه‌های خشن. چیزایی که اولش حال به همزن بود کم کم تبدیل میشه به محرک. یا آقای متأهلی میگفت اولش فقط کنجکاو بودم، اما بعد از چند سال دیدم فقط وقتی تحریک میشم که صحنه‌های خشن رو ببینم. این دقیقاً همون خطریه که پرن به وجود میاره. مغز دنبال هیجان بیشتر میگرده و این یعنی رابطه واقعی کم کم کسل کننده میشه. حالا به نظر تو چرا خیلی از مردا با اینکه میدونن این رابطه رو خراب میکنه باز میرن سمتش؟ اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بود حتما ساب و لایک و زنگوله یادت نره. یه پیام قشنگم برام بذار که کلی خوشحال میشم. برای نکات بیشتر و حرفای صمیمیتر حتما تو این اینستاگرام هم دنبالم کن. لینک رو براتون گذاشتم. کاهش تمرکز بر شغل. پرن فقط رابطه رو به هم نمیزنه، تمرکز و کارایی مرد رو هم پایین میاره. مغز مدام درگیر تصاویر و خیال پردازیه، درست مثل یه ویروس که نمیذاره نرم افزار اصلی درست کار کنه. یا آقایی تعریف میکرد وقتی پشت میز کارم میشینم حواسم به ایمیل و پروژم نیست، یه تصویر میاد جلوی چشمم و دیگه ول نمیکنه. نتیجهش اینه که کارا نصفه میمونه، بازدهی پایین میاد، حتی باعث میشه مرد جایگاه شغلیش رو از دست بده. تو فکر میکنی کدوم خطرناکتره؟ از دست دادن تمرکز یا از دست دادن رابطه؟ قبل از ادامه ویدیو یه پلیلیست کاربردی برات دارم. شناخت مردان ویدیوهاش رو میتونی بر حسب نیازت انتخاب کنی و ببینی. لینک رو هم در قسمت دیسکریپشن و هم در قسمت آخر ویدیو براتون گذاشتم. حتما ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. ایجاد حس گناه و اضطراب. خیلی از مردا بعد از دیدن پرن وارد چرخه‌ای میشن که واقعا خسته کننده است. اول لذت، بعد حس گناه، مخصوصا وقتی باورای مذهبی یا اخلاقیشون قوی تر باشه. یا آقایی میگفت هر بار پرن میبینم بعدش حالم از خودم به هم میخوره، حس میکنم شکست خوردم.
این حس گناه و اضطراب اعتماد به نفس رو هم پایین میاره. حتی میتونه باعث افسردگی هم بشه. مغز بین دو قطب لذت کوتاه مدت و عذاب وجدان بلند مدت گیر میکنه. به نظر تو چرا خیلی از مردا با اینکه میدونن بعدش حس بدی رو میگیرن باز هم سمتش میرن؟ شما کمی فکر بکنید تا من کمی نوشیدنی بخورم. خستگی دوپامین مغز. آخرین و خطرناکترین ضربه همینجاست. وقتی پورن میبینی مغزت با یک بمباران دوپامین مواجه میشه. این همون هورمونیه که باید توی رابطه واقعی ترشح بشه. مشکل اینجاست که مغز بعد از مدتی خسته میشه و دیگه به تحریک طبیعی جواب نمیده. یعنی مرد دیگه از رابطه واقعی هم لذت نمیبره. یه آقایی میگفت کنار همسرم بودم ولی هیچ هیجانی رو حس نمیکردم چون ذهنم عادت کرده بود به اون صحنه‌های اغراق شده. این دقیقاً همون جاییه که رابطه زناشویی از هم میپاشه، چون مرد دیگه از زندگی واقعی چیزی دریافت نمیکنه. اگه به موضوع شناخت زنان علاقه‌مندین یه پلیلیست کامل و کاربردی براتون آماده کردم. بعد از دیدن این ویدیو میتونید سراغش برید. لینک رو هم براتون آخر همین ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن گذاشتم. ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. بیایید یه جمع‌بندی داشته باشیم. پس پورن فقط یه سرگرمی چند دقیقه‌ای نیست، بلکه 5 ضربه جدی به مغز مردا وارد میکنه. اول ارزش زن رو پایین میاره، دوم خشونت جنسی رو بالا میبره، سوم تمرکز و کارایی شغلی رو نابود میکنه، چهارم پر از حس گناه و اضطراب میکنه، پنجم هم که با خستگی دوپامین شما مواجه میشید. مرد از رابطه واقعی هم هیچ لذتی نمیبره. حالا تو خودت فکر کن کدوم یک از این ضربه ها رو بیشتر اطراف خودت یا شاید توی زندگی خودت دیدی؟ اگه این ویدیو برات مفید بود حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو بزن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. یه پیام قشنگم برام بذار. نظرت برام مهمه چون مطمئنم تجربه تو میتونه برای بقیه هم مفید باشه. راستی برای دیدن نکته‌های کوتاه‌تر و جذابتر حتما منو تو این اینستاگرام دنبال کن. اونجا کلی محتوای کاربردی میذارم که مطمئنم به کارت بیاد.